من علاموارش همین که به یگان اساس منی بچی من برده. یک ساکن شهر خوجند ادعا دارد که تقریبا یک هفته باز کارمندان انتظامی عائله آنها را در تشویش گذاشته است. طلب کارمندان نظامی این بوده است که پسرش را برای ادای خدمت عسکری به کمیسریت حربی بیارد، ولی جوان بیرون از حدود تاجیکستان قرار داشته است. خانه فرستندگی آخه پسر من درسه میخواند آخه. ما گفتیم میخواند تلفن کرد چند بار همون به فکرم داد بوف میگفت من فهمیدم که باید همونجا نف فرقش نف بیاد خدمت کنه. یعنی اردن تمام شد میامرد میرد وای خدمت این خیر خدمتی وای نمیکند میرد یک سال خدمت وای خدا خود ورج وای ان شاء الله وای نورج نشد بو. عبدولی بابایف میگوید او را سنه 22 اکتبر تقریبا یک روز در بینه کمیسریت حربی نگاه داشتند. مسئولان کمیسریت در صحبت حضوری مسئله را شرح دادند و گفتند که این عملکرد آنها طبق قانون درباره عهدهداری حربی است. هر روز تلفن رفته در زده شکستاس این قریب که در اونها خریدگی باشن. هر روز بیا کارخانه زنگ رفته من پسر من مکتب رفته به یگان اساس یا اونجا قانون نیست این چیز. محترم جناب عالی فرمان ندادین که رفته تلوی مکتب دار یا والدینش دار. محترم جناب این قانون نبرارین در کنستیتوسیا. یا رفته گران کراس موزین کسل لازم پرمیر یک شود. من هر روز کارخانه گواش رفته یافته تیپ توسیا. من تلفن کردم تلفن از پروکراتوری حربی رفته تلفن کردم نبراشت رو شهر داشت. حالا این خانواده با عریضه شکایتی شروع از اداره های دادستانی تا پرزیدنت تاجیکستان مراجعت کرده است. امیدوارند که این مناسبت کارمندان نظامی در دایره قانون حل و فصل می شود و برای کار و زندگیشان دیگر خلل وارد نمی گردد. هر سال در موسم تیر ماه و بهار با فرمان پرزیدنت تاجیکستان جوانان از 18 تا 27 ساله به خدمت حربی دعوت می شوند. مقامات هر سال از افزودن صف اختیاریان صحبت می کنند، اما مواردهای سربازشکار و فشار به والدان جوانان این خبرها را زیر شبهه می برد. ساکنان میگویند همچنین گزارش‌ها درباره لطوکوب و مرگ سربازان در قسم‌های نظامی آنها را در مورد فرستادن فرزندانشان به ارتش دودیله کرده است. فرزان محمدی، رادیو آزادی، شهر خوجند.